اولین رسانه‌ای که خبر بازداشت حسین عبدالباقی رو منتشر کرد تلویزیون آبادان بود. سیما نفر گزارشگرش توی برنامه تلویزیون زنده از کنار خود متروپول اعلام کرد که حسین عبدالباقی بازداشت شده. یکی از وکلای آبادان که در موردش قبلا هم صحبت کردم توی دادگاه حسین عبدالباقی رو دیده بود و حتی شاهد درگیریش با حسین حمیدپور شهردار وقت بود، اما به ناگاه وقتی که حدود ساعت 11 شب محسن رضایی با یک جت اختصاصی وارد فرودگاه آبادان میشه، ساعت حدودا 3 صبح برای اولین بار خبر اینکه حسین عبدالباقی در ساختمان بوده و زیر آوار بوده و کشته شده رو مطرح کردن. و سوال اینجا بود که حسین عبدالباقی اگر به گفته اینها در دفترش یعنی در طبقه ششم بوده، چطور به این سرعت جنازش کشف شد و به بیمارستان منتقل شد برای انجام آزمایش ها، در صورتی که سالار کشفی دستیار حسین عبدالباقی که از بیرون ساختمون رفته بود داخل که کمک بکنه به مردم و همون پایین بود، شاید 27 یا 28 ساعت بعد تونستن از زیر آوار نجاتش بدن و به بیمارستان منتقلش کنن که متاسفانه جونش رو از دست داد. در کل واقعیت اینه که هیچ سند و مدرکی جمهوری اسلامی نتونست بیاره که ثابت کنه حسین عبدالباقی مرده، ولی شاهدهای فراوانی وجود داشتن که میدونستن داخل ساختمون بودن، از جمله کارگرها که حسین عبدالباقی اونجا نبوده، باهاش تماس تلفنی گرفتن همونطور که شما گفتید. و آن چیزی که واضح و روشنه و جای هیچ ابهامی نداره اینه که حسین عبدالباقی در موقع ریزش ساختمان متروپول اونجا نبوده. خب و بعد هیچ اطلاعی نگرفت؟ خب خیلی حرفا زده شد و اینا که مثلا همون موقع فرستادنش نمیدونم ترکیه، فرستادنش دبی، نمیدونم جای دیگه، یا فرار کرد، هر چیزی. هیچ خبری نیست ازش؟ اون عکسایی که توی دبی یا جاهای دیگه ازش منتشر شد عکسای درستی نبود. شاید توی همچین مواقعی یکی از پلیتیکای جمهوری اسلامی که خودش خبرهای دروغ رو اینقدر وارد فضای خبری میکنه که بتونه بهره برداری کنه، تنها چیزی رو که یک منبع خبری از ترکیه به ما اطلاع داد این بود که حسین عبدالباقی در یک آپارتمان خیلی مجلل در همون منطقه ای از استانبول که بعدها بحث خرید آپارتمان های قالیباف مطرح شد اونجا بوده و پلیس ترکیه از نگهبان آپارتمان که استعلام گرفته، نگهبان اون عکس رو تونسته شناسایی بکنه و تایید کرده که 3 روز اونجا بوده.